گوشه‌ای نشسته بودم و بی حرف نگاش می‌کردم. نگاه خیرم رو که دید طلبکار گفت چته؟ چرا این زل زدی به من؟ آهسته گفتم اگه بابامو نمیفرستادی سینه قبرستون وضعیتت این نبود. اصلا واسه خاطر چی منو ول کردی و اومدی تهرون؟ واسه خاطر همچین خونه و زندگی؟ اگه ده میموندی لااقل بالای سر من بودی. من با حسرت بزرگ نمیشدم. بی سواد بار نمی اومدم. همیرا، تو باعث بانی تموم حسرتای منی. باعث تموم بیکسیا. شبا با گریه خوابیدنا. کلفتی کردنا. حسرت حتی یه نون گرم به دل من موندن به خاطر تو. حسرت دستای سفید نازی. حسرت محبتی که عمو به دختراش داشت. من اشتباه کردم برگشتم. همون روز اول، همون لحظه‌ای که دیدمت، فهمیدم باید به وصیت بابام عمل می‌کردم. بابا تو رو شناخته بود. اما خیلی دیر. وقتی داشت نفسای آخرش رو می‌کشید، ازم خواست هیچ وقت سمت تو نیام. حتی اگر تنها ترین آدم روی زمین شدم، بازم سمت تو نیام. باید به حرف بابا گوش می‌کردم. همیرا بی‌حوصله گفت اینقدر بابا نکن واسه من. اون که بابای تو نبود. با وحشت به سمتش برگشتم. این حرف و بارها مستقیم و غیر مستقیم از زبون عمو و زنمو شنیده بودم. اما شنیدنش از زبون همیرا باعث وحشتم شده بود. حس می کردم دیوارای اتاق به هم فشار میارن و دنیا دور سرم داره میچرخه. من هر بار این حرفو از زبون عمو و زنمو میشنیدم با خودم میگفتم حتما از سر حرصشون اینو میگن. چون اونا کلی تهمت دیگه هم به هم میزدن. پس عجیب نبود اگر اینو هم ازشون میشنیدم. با صدایی که به سختی از ته گلوم بیرون می اومد نالیدم چی؟ چی میگی؟ چرا دروغ میگی؟ چرا مهمل به هم میبافی؟ نگام کرد. نگاهی که نمیدونستم مفهومش چیه. نمیدونم تو هپروت بود و داشت یه چیزی میپرون یا واقعا داشت حقیقت رو میگفت. لحظاتی بعد اما سکوتو شکست و گفت دروغ نیست. صالح هم وقتی این حقیقت رو فهمید دوام نیورد و دق کرد. تو دخترش نبودی. من چند ماهی با صالح قهر بودم. وقتی فهمیدم آبستانم مجبور شدم دوباره بهش برگردم و باهاش آشتی کنم. صالح همیشه شک داشت. منتها به روی خودش نمی آورد. روز آخری، همون روزی که من رفتم و اون اومد دنبالم، گفت به خاطر دخترمون بیا دوباره از نو بسازیم. منم حقیقت رو بهش گفتم. زل زدم تو چشماشو بهش گفتم نایمه اصلا دختر تو نیست. سنگ کیو به سینه میزنی؟ سنگ دختری که پدرش یکی دیگه است. خیلی شوکه شد. باورش نمیشد. حقم داشت. 8 سال تو رو دختر خودش دونسته بود و در حد خودش بهت محبت کرده بود. چطور باور میکرد من 8 سال بهش دروغ گفتم؟ همیرا اونقدر خونسرد از این ماجرا حرف میزد که باور نمیکردم حرفاش راست باشه. انگار داشت در مورد یه اتفاق ساده روزمره حرف میزد. تمام بدنم میلرزید. بی اختیار حمله ور شدم سمتش. چنگی به موهاش زدم و جیغ کشیدم عوضی. بدبختم کردی. آشغال. کاش تو میمردی. کاش جای صالح تو دق میکردی. تو چطور آدمی هستی؟ چطور مادری هستی؟ اصلا تو مادری؟ همیرا لگدی به ساق پام زد و خودشو از دستم خلاص کرد. هی، چته؟ هار شدی؟ نون مفت حشمت اینطور هارت کرده؟ حقیق کنان گفتم نون مفت؟ نه بدبخت. اونی که نون مفت میخورد و لگد انداخت به بختش تو بودی. وگرنه من عادت به مفت خوری ندارم. از وقتی 8 سالم بوده صدق سر مادر هر جاییم واسه هر لقمه نونی که میذاشتم دهنم عین کلفت کار میکردم. دخترم و لباس نو تن میکردن و میرفتن مدرسه. اما من تو حسرت داشتن یه دفتر و مداد میسوختم. میدونی تهش چی شد؟ دختر احمق و سادت عاشق پسرم و یه مهربونه شد. عاشق ابراهیم. خام حرفا شدم و همه چیمو بهش باختم. آخرش هم منو به پول و رشته یه دانشگاهی مورد علاقش فروخت و پرتم کردن از اون خونه بیرون. وگرنه آسمونم به زمین می اومد من سراغ زن بیمهری تو نمی اومدم. حیف از اسم مادر. خاک بر سرت همیرا. تو نه مادری نه حتی آدمی. اینو گفتم و چنگی به کیفم زدم و از اتاق بیرون رفتم. صدای جیغ همیرا تا دم در خروجی به گوشم می رسید. کجا میری؟ هی، با تو هم. میخوای برگردی خونه حشمت؟ بدبخت. اگه من نبودم که همون کارو هم نداشتی. فکر کردی میتونی تو این شهر گلیم تو عذاب بکشی بیرون؟ حقیق کنم به سمت در خروجی رفتم. سری با تعجب جلومو گرفت و گفت چتونه شما دوتا؟ اون از معرکه سر کوچه، اینم از داد و هوار الانتون.
بی جواب گذاشتمش و با عجله از خونه بیرون زدم. هر جایی میرفتم بهتر از اون خونه بود. حقیقتی که همیرا واسم روشن کرده بود خیلی واسم سنگین تموم شده بود. همش میگفتم یعنی عمو جابر عموی من نبوده. وارد کوچه که شدم تازه فهمیدم من بدبخت جایی رو واسه رفتن ندارم. جایی رو واسه رفتن نداشتم. اول به سرم زد برم خونه پدر آتنا، ولی با زنی که شهباز داشت ترجیح دادم از اون عمارت دور بمونم و خودم گلیمم و عذاب بیرون بکشم. سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم. امیدوارم هر کجای این کره خاکی هستید زندگی بر وفق مرادتون بچرخه و چراغ خونه هاتون همیشه گرم و روشن باشه. عزیزای دلم، امشبم اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت جنجالی نعیمه رو تقدیم حضورتون کنم. قبل از اون ممنون میشم با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده قشنگمون که نظیرش رو هیچ کجایی نمیتونید پیدا کنید بشید. اگه موافقید بریم با هم ادامه داستان رو بشنویم. ترجیح دادم برگردم خونه آقا حشمت. به هر حال اونجا کار و جای خواب داشتم. شاید میتونستم بعدها از فریده بخوام یکم به هم سواد یاد بده تا لااقل بتونم گلیم خودم رو بهتر از آب بکشم. اسم و آدرس خونه آقا حشمت رو حفظ کرده بودم. بیسوادی هر بدیلی داشت باعث شده بود حافظه قوی داشته باشم. یه ماشین گرفتم و اسم خیابون و محله رو به راننده دادم و تقریباً 1 ساعت بعد جلوی در خونه آقا حشمت از ماشین پیاده شدم. راننده که کرایه‌اش رو خواست چند تا اسکناس گرفتم سمتش و با شرمندگی گفتم من سواد ندارم، کارگر این خونم. میشه خودتون از این پول کرایتون رو بردارید؟ عمدن گفته بودم کارگرم تا دلش به حالم بسوزه و بیشتر از حقش بر نداره. مرد 2 تا اسکناس رو برداشت و باقی رو به هم داد. ازش تشکر کردم و به سمت خونه رفتم. وقتی در زدم چند دقیقه ای طول کشید تا شوهر فریده خانم در رو باز کرد. منو که دید با تعجب گفت تو چرا نرفته برگشتی دختر جان؟ به سختی جلوی گریه کردنم رو گرفتم و گفتم میتونم با فریده خانم حرف بزنم؟ سری تکون داد و ازم خواست تو حیاط بمونم تا بره دنبال فریده خانم. هوای آذر ماه حسابی سرد شده بود و منم لباس مناسبی تنم نبود. یعنی اصلا لباس مناسبی نداشتم تا تن کنم. گوشه ایستادم تا فریده خانم بیاد. وقتی اومد اونم از دیدنم تعجب کرده بود. تون ماجرای بحثم با همیرا رو بهش گفتم. البته که از راز وحشتناکی که همیرا بعد از سالها برملا کرده بود حرفی نزدم. شرمم میشد از گفتنش. ترجیح میدادم تا ابد این رازو پیش خودم نگه دارم. فریده خانم بعد از شنیدن حرفام آروم گفت نعیمه، امشبو میتونی اینجا بمونی. اما خودت خوب میدونی رضا ضمانت تو رو کرده. رضا آدم آقاست. اگر مادر سر لج بیفته میتونه خیلی راحت از طریق رضا تو رو از اینجا بیرون کنه. با درموندگی نالیدم فکر نکنم انقدر بیرحم باشه. هرچی نباشه بالاخره مادرمه دیگه. حالا شما بذارید امروز اینجا بمونم تا ببینم بعدش چی میشه. خیلی خوب. واسه من که هیچ فرقی نمیکنه دخترم. میتونی بری تو اتاقت. چشمی گفتم و ازش تشکر کردم. با خودم گفتم همیرا انقدرم بیرحم نیست که منو از کار بیکار کنه. اما اشتباه فکر میکردم. طرفای عصر بود که فریده خانم اومد سراغم و گفت همیرا اومده دم در با هم کار داره. اول نخواستم برم. حتی دلم نمیخواست با این زن هم کلام بشم. اما به هر حال من کارم رو صدق سر اون داشتم و بهتر بود سر لج نمینداختمش. فریده قرولند کنان گفت فقط خدا کنه کسی این زن رو با این ریخت و قیافه در خونه نبینه. آقا حشمت به شدت رو این ماجرا حساسه. میخواست بیاد تو خونه. من گفتم تو کوچه بمونه، خودت میری پیشش. ازش تشکر کردم و با عجله به سمت کوچه رفتم. همیرا طلبکار و دست به سینه وسط کوچه ایستاده بود. منو که دید سری جلو اومد و بی مقدمه گفت خوب گوش کن نعیمه. ببین چی میگم. من خیلی خوب میدونم اینجا چقدر بهت حقوق میدن. اینم میدونم که حقوق تو هفتگی میگیری. حالا یا هر هفته میاری نصف حقوق تو میدی به من یا من میرم به رضا میگم دیگه ضمانت این دختره رو نکن. اصلا میگم دستت کجه. کاری میکنم از کار بیکار بشی. اون وقت حتی جایی واسه خوابیدنم نداری. با نفرت نگاش کردم. هرگز باور نمیکردم این زن مادر باشه. اونم مادر من. با اعتراض گفتم یعنی من حمالی کنم حقوقشو تو بگیری و بری خرج زهر ماریت کنی؟ خب مگه خودت کار نمی کنی؟
پول منو میخوای چی کار؟ من این حرفا حالیم نیست. اگه میخوای سر این کار بمونی شرط من همینه. این هفته چیزی ازت نمیخوام. اما جمعه بعدی میام. باید 30 تومن بهم بدی. اینو گفت و قرولند کنا راهشو گرفت و رفت. با حرص پا به زمین کوبیدم و برگشتم داخل. بی توجه به سرمایه هوا و یخ بودن زمین پشت در نشستم و زدم زیر گریه. من خوش خیال فکر میکردم مادرمو پیدا میکنم و سختیام تموم میشه. خیال میکردم همیرا سرش به سنگ خورده و سعی میکنه با محبت دل منو به دست بیاره. اما اشتباه میکردم. این زن وقیح‌تر از چیزی بود که فکر میکردم. وقتی ماجرای حرفای همیرا رو به فریده گفتم کمی فکر کرد و بعد گفت به هر حال اون میتونه تو رو از کار بیکار کنه. والا من نمیدونم چطور بعضیا اسم مادر رو خودشون میذارن. من حاضرم جفت چشامو تقدیم بچه هام کنم. اون وقت این زن چش دوخته به 2000 دستمزد تو. و قصه گفتم اینم بخت و اقبال من فریده خانم. شما میگید چی کار کنم؟ آخه من بخوام نصف حقوقمو بهش بدم چیزی واسه خودم دیگه نمیمونه. دلم خوش بود 1-2 سال کار میکنم، یه پولی پس انداز میکنم، میرم شروع میکنم درس خوندن. فریده با محبت دستمو فشرد و گفت قصه نخور جونم. خدا بزرگه. یه سیبو بندازی هوا تا زمین بخوره 1000 جور میچرخه. تو هم از الان قصه جمعه رو نخور. خدا رو چه دیدی؟ شاید سر مادرت به سنگ خورد و منصرف شد. از فردا هم با سوده حرف بزن. 1 ساعت مشخص کنید بیا تو مطبخ کنار دست سوده تا یکم سواد خوندن نوشتن یادت بده. لااقل بتونی 2 تا کلمه بخونی. با شوق گفتم واقعا؟ یعنی میشه؟ یعنی شما اجازه میدید؟ فریده خانم از جا بلند شد و گفت چرا اجازه ندم مادر؟ من که صاحب اختیار تو نیستم. اگر دوست داری سواد یاد بگیری به سوده بگو. بین ما اون از همه با سوادتره. با شوق ازش تشکر کردم و برگشتم تو اتاقم. دل تو دلم نبود زودتر سوده رو ببینم و باهاش حرف بزنم. فردای اون روز صبح زود همین که در خونه زده شد و سوده وارد حیاط شد با عجله به سمتش دویدم و بی مقدمه گفتم سوده تو میتونی به من سواد یاد بدی؟ سوده با خنده گفت علیک سلام نعیم خانم. منم خوبم. خدا رو شکر. صبح تو هم بخیر. شرمنده لب ورچیدم. ببخشید. از بس هول بودم یادم رفت. سوده چادر گلدارش رو از رو سرش برداشت و رو دستش انداخت و گفت من تا کلاس 8 خوندم. بعدش آقام شوهرم داد و شوهرم هم دوست نداشت برم سر کلاس درس بشینم. ولی از بچگی دوست داشتم معلم شم. اگه تو هم دوست داری سواد یاد بگیری من از خودم یادت بدم. اصلا از همین امروز شروع می‌کنیم. فقط باید یه جوری هماهنگ کنیم ساعت بیکاریمون با هم بیفته. با شوق ازش تشکر کردم و قرار شد هر روز 2 ساعت بعد از نهار وقتی همه واسه استراحت به اتاقشون میرفتن سوده بیا تو اتاق من و به هم درس یاد بده. من وسطای کلاس 2 بودم وقتی بابام فوت شد و زنمو دیگه نذاشت برم مدرسه. اون زمان تا حدودی خوندن و نوشتن رو بلد بودم. اما خب خیلی چیزا رو یادم رفته بود و سوده این یه معلم دلسوز همه رو با دقت به هم یاد میداد. مخصوصاً که از شانس پسر همسایه‌شون کلاس 3 بود و کتابای کلاس 2 رو گرفته بود. واسه منم اونقدر به یادگیری علاقه داشتم که شبا تا دیر وقت تلاش میکردم تمرین خوندن و نوشتن و حساب کتاب کنم تا سوده ازم راضی باشه و زودتر کتابای 2 رو تموم کنیم. دیگه تنها قصه‌ای که به دلم بود قصه اومدن همیرا و گرفتن حقوقی بود که 1000 جور نقشه داشتم واسش. با کمک سوده با اسکناس آشنا شده بودم و شمردنش رو یاد گرفته بودم. اونقدر تشنه یادگیری بودم که هر کلمه‌ای که از دهن سوده بیرون می اومد رو با شوق به خاطر می‌سپردم. اصلا همین درس خوندن باعث شده بود مزخرفاتی که همیرا در مورد بابام بهم گفته بود رو به دست فراموشی بسپرم. اما پنجشنبه که شد دلهره افتاد به جونم. فریده خانم تازه میخواست با آقا حشمت حرف بزنه و اجازه منو بگیره تا جمعه ها هم بتونم تو اون خونه بمونم. از طرفی گوش به زنگ اومدن همیرا بودم و میترسیدم بیاد و واسم دردسر درست کنه. داشتم لباسای شسته رو تا میکردم که فریده خانم بهم خبر داد آقا حشمت موافقت کرده تا جمعه ها هم اونجا بمونم. با شوق ازش تشکر کردم. کاری که این زن در حقم کرده بود مادر خودم نکرده بود. فریده خانم لبخندی به پهنای صورت زد و گفت نعیم خانم یه شیرین طلب دارم ازت. با تعجب گفتم واسه چی؟ با آقا حشمت حرف زدم. از شوق و ذوقت واسه درس خوندن گفتم. چون سفارش شده ی آقا رضا دست راست آقا هستی
میدونستم نه نمیگه. وقتی بهش گفتم چقدر دوست داری درس بخونی و سواد یاد بگیری، قبول کرد سراغ بگیرم یه مدرسه همین اطراف اسمتو بنویسم تا خرداد ماه که شد بتونی بری همراه بقیه امتحان بدی و بری کلاس بالاتر. با چشمای گرد شده از حیرت گفتم چی؟ مگه میشه؟ دوباره خندید. چرا نشه جونم؟ اصلا خودم میرم این اطراف چند تا مدرسه هست. واسط پرسجو میکنم. تا خرداد ماه هم کلی وقت داری. من که میگم با این علاقه و استعدادی که تو داری میتونی حتی امتحان کلاس سوم رو هم بدی. با شوق دستامو به هم کوبیدم. درس خوندن آرزوی تک تک روزهای بچگیم بود. از شدت شوق رو پاهام بند نبودم. بوسه محکمی به گونه فرید خانم زدم و گفتم شما خیلی خوبین فرید جون. به خدا تا عمر دارم دعاتون میکنم. صدای زنگ در که بلند شد لبخند روی لبم ماستید و نگران گفتم غلط نکنم همیراست. فرید فشاری به دستم آورد و گفت من میرم دم در. اگه همیرا بود بهش میگم آقا حشمت هفته 40 تومن بهت میده. میگم بهونه گرفته که این دختر کم سن و ساله، زیادم کار بلد نیست. بیشتر از هفته 40 تومن نمیده. اینجوری لااقل سهم کمتری از پول تو بهش میدی. فقط حواست باشه حرفی خلاف من نزنی. سری تکون دادم و دوباره ازش تشکر کردم. رفت و چند دقیقه بعد شوهرش رو فرستاد دنبالم. میگفت همیرا دم دره و اصرار داره خودم رو ببینه. با قدم‌های لرزون رفتم دم در. فرید خانم جلوی در ایستاده بود تا همیرا داخل نیاد. پشت سرش ایستادم و بدون اینکه جواب سلامش رو بدم گفتم چی میخوای ازم؟ واسه چی دست از سرم بر نمیداری؟ همیرا 4 تا فحش نثارم کرد و گفت هار شدی. 4 تا آدم دوره دیدی فکر کردی خبریه؟ بدبخت. من اگر الان اراده کنم آقا حشمت پرتت میکنه از این خونه بیرون. به اعتبار من احمقی که اینجایی. پوزخندی زدم و گفتم اعتبار تو؟ یه نگاه به سر و ریخته تو آینه بنداز. از کدوم اعتبار حرف میزنی؟ همیرا بی حوصله گفت یالا بیار پول منو بده. حوصله بحث و جدل ندارم. فرید با جدیت گفت بهت که گفتم حقوق این دختر هفته 40 تومنه. تازه همینم با بساطت من. بچه ساله. سر به هواست. اگر خیال میکنی جای دیگه بیشتر بهش حقوق میدن خب برش دار ببرش. همیرا عصبی گفت یعنی چی 40 تومن؟ یه هفته کلفتی واسه خاطر 40 تومن؟ فکر کردید 20 صاحبه هرچی گفتید اینم میگه چشم؟ اصلا من میرم به رضا میگم. از کجا معلوم؟ شاید تو پولشو بالا میکشی. فرید سری گفت برو به هر کی که میخوای بگو. اصلا برش دار ببرش. آقا گفته کلفتی که هر روز یکی بیا در خونه پیش رو نمیخواد. بعدم بازوی منو گرفت و کشیدم جلوی همیرا. همیرا هول زده گفت خیلی خوب بابا. چه زودم بهش بر میخوره. به جهنم. همون 40 تومن. بیار سهم منو بده. با غصه 20 تومنی که فرید گفته بود و آماده کرده بودم رو از جیب پیراهنم در آوردم و گرفتم سمتش. خدا شاهد بود که اگر این زن ذره‌ای نسبت به هم محبت داشت کل پولم و 2 دستی تقدیمش میکردم. اما وقتی میدونستم قرار اون پول رو دود کنه و توی یه لحظه خرجش کنه زورم میومد بهش پول بدم. همیرا چنگی به جیبم زد و گفت این هفته کل پول تو بده. هفته بعد نمیام سراغت. با گریه خودم رو عقب کشیدم. تو جیبم فقط همون 20 تومن رو گذاشته بودم. واسه همین گفتم ندارم بیشتر از این. باقی شو دفتر کتاب خریدم. همیرا پا به زمین کوبید. با من بازی نکن دختر. تو تازه امروز حقوق گرفتی. کی وقت کردی باهاش دفتر کتاب بخری؟ اصلا دفتر کتاب واسه چیته؟ فرید با حرص منو عقب کشید و گفت از من قرض گرفته بود. امروز به هم پس داد. 20 تومن مفت گرفتی رو تو بکش و برو. تو چی میگی زنی که؟ من فقط 20 تومن کرایه رفت و برگشتم به این خراب شده است. نمیشه که هر هفته واسه چند دقیقه باشم بیام اینجا. یالا این هفته کل حقوقشو بده. تو هم طلب تو از هفته بعدش بردار. بحث بین ما بالا گرفت. فریده هیچ جور حریف همیرا نمیشد. همیرا هم وقتی دید فریده میخواد در رو ببنده بنای داد و بیداد را انداخت. و از بخت بعد من همون لحظه یه ماشین لوکس و عیونی مشکی رنگ 2 روز جلوی در خونه از حرکت ایستاد و زنی جوان با پالتوی مشکی رنگ و خزدار و چکمه‌های زرشکی رنگ از ماشین پیاده شد. ناخودآگاه چشمم خیره شد به سر و وضع زن. بوی عطرش کل کوچه را گرفته بود. قد بلند بود و لاغرندام با چشمایی درشت و گونه‌هایی سرخ. فرید خانم با دیدن زن دست باچه جلو رفت. سلام خانم جان. خوش آمدید. صفا آوردید. چرا خبر ندادید؟ چرا از ماشین پیاده شدید؟ الان سری ما میرفتیم کنار در رو واسهتون باز میکردیم. زن که حدس میزدم
زن حشمت خان، همون بهارک خانم معروفه، نگاهی از سر حقارت به من و همیرا انداخت و با خشم و عصبانیت گفت: اینجا چه خبره فریده؟ در خونه من واسه چی معرکه را انداختید؟ این زن کیه با این ریخت و قیافه؟ میخوای در و همسایه هزار جور حرف پشتمون در بیارن؟ فریده با دست اشاره‌ای به همیرا کرد که یعنی از اینجا برو، و خودش با زبون بازی گفت: الهی تصدقتون بشم. طوری نیست خانم جان. شما خودتون رو ناراحت نکنید. یه سوء تفاهم بود که خدا رو شکر حل شده. همیرا اما کوتاه بیا نبود. رو ترش کرد و رو به زن گفت: هیچ هم حل نشده. 40 تومن پول منو بدن، اون موقع حل میشه. با گریه سرمو پایین انداختم. تمام ترسم بابت از دست دادن اون کار بود. اون خونه تو اون مدت واسه من امن بود. فرید خانم و سوده رو عین مادر و خواهرم دوست داشتم. هرگز دلم نمیخواست اون خونه امن رو از دست بدم. زن با حقارت نگاهی به سر تا پای همیرا انداخت و گفت: گشنه 40 تومنی؟ بعدم کیف دستیشو باز کرد و چند تا اسکناس انداخت جلوی پای همیرا. بیا، چند برابر پولیه که طلب میکنی؟ بردار و گورتو گم کن از جلوی در خونه من. اینو گفت و با قدم‌های موزون وارد خونه شد. و رو به فریده گفت: ماشینو که آوردن داخل بگو وسایل منو بیارن اتاقم. از جلوی من که با صورتی خیس از اشک دم در حیاط ایستاده بودم رد شد. چند قدمی ازم فاصله گرفت و بعد با کنجکاوی برگشت و گفت: این دختر کیه فریده؟ فریده که خیالش بابت همیرایی که به مراد دلش رسیده بود راحت شده بود، سری دوید جلو و اشاره‌ای به شوهرش کرد تا در واسه راننده باز کنه و خودش سری گفت: اسمش نعیم است خانم جان. خیلی زرنگ و کاریه. باهوش و با استعدادم هست. آقا حشمت استخدامش کرده واسه تمیزکاری طبقه بالا و رسیدگی به اتاق بچه‌ها. 2 هفته‌ای هست اینجا کار میکنه. ماشاءالله از وقتی اومده طبقه بالا همیشه این گل تمیزه و برق میزنه. بهارک خانم نگاهی به سر تا پا انداخت و گفت: با اون زنی که دم در نسبتی داشت؟ فرید خانم با اکراه گفت: بله، اون زن مادرشه. بهارک خانم پرسید: این دختر مجرده؟ فرید خانم سری به نشونه بله تکون داد که بهارک خانم دوباره خیره نگام کرد و این بار بی مقدمه گفت: ردش کن بره فریده. خدمتکار مجرد با همچین مادر بی آبرویی؟ با کدوم عقل اینو استخدام کردی؟ اصلا کی ضمانتش رو کرده؟ هول افتاد به دلم. ترسیده نگاهی به فریده انداختم. فریده اشاره کرد که ساکت باشم و خودش دوید دنبال بهارک خانم که ما رو رها کرده بود و داشت میرفت. تا قبل از ورودشون به سالن صداشون رو میشنیدم: سفارش شده ی آقا رساس خانم. خودش ضمانتش رو کرده و 2 هفته است اینجاست. سرش به کار خودشه. همه از کارش راضین. دخترها هم خیلی دوستش دارن. باهاش اخت شدن. رضا خودش 2000 اعتبار نداره. بعد شما به اعتبار اون دختر یه زن مفنگی رو استخدام کردید. در نشیمن که بسته شد دیگه نفهمیدم چی گفتن. با قصه گوشه‌ای نشستم و خیره شدم به شوهر فرید خانم که داشت چمدونای نو رو می‌برد داخل. نیم ساعتی طول کشید تا فرید خانم برگشت و حیاط. چهرش گرفته به نظر می اومد و مشخص بود موفق نشده تا نظر بهارک خانم رو عوض کنه. دویدم جلو و نگران گفتم: چی شد فرید خانم؟ راضی شدم بمونم؟ فرید خانم سری به نشونه ی افسوس تکون داد و گفت: چی بگم دختر جان؟ بخت و اقبال نداری. فکر کن خانم از سفر فرنگ برگرده، اونم بی خبر، و درست لحظه ای بیاد که ما داشتیم با مادر جر و بحث می‌کردیم. به خدا اگر خبر داشتم همون اول کار کل پولو به مادرت میدادم تا شرش رو کم کنه. اش نشست روی گونم. پاهم سوز شده بود و به زور تحمل وزنمو داشت. زیر لب پرسیدم: یعنی بیرونم کرد؟ چی بگم دخترم؟ به خدا که عین این نیم ساعت رو داشتم باهاش حرف میزدم. حتی رفتم با آقا حشمت هم حرف زدم. گفتم بلکه اون بتونه نظر خانمو عوض کنه. ولی حریف نشدم. آقا حشمت گفت: حرف بهارک خانومه. هرچی خانم بگن همونه. گریم شدت گرفت و گفتم: حالا من چی کار کنم فرید خانم؟ کجا به هم کار میدن؟ شما که وضعیت منو میدونی. برگردم پیش مادرم، تهش باید بشم یکی لنگی اون. فرید خانم با غصه زیر بازومو گرفت و گفت: تو رو که اخراج کردن آبم از سرت گذشته. بیا بریم داخل، خودت با خانم حرف بزن. یکم گریه زاری کن، بلکه دلش نرم بشه و به حالت بسوزه. باشه گفتم و دنبال فرید خانم وارد خونه شدم. تمام بدنم عین بید میلرزید و سیل اشک روی گونه‌هام روون بود. فرید خانم ازم خواست تو نشیمن بشینم
تا بهارک خانم از اتاقش بیرون بیاد. چند دقیقه ای طول کشید تا خانم با پیراهنی کوتاه وارد نشیمن شد. منو که دید اخمی کرد و گفت این که هنوز اینجاست. مگه نگفتم جلو پلاسشو جمع کنه و بره؟ فرید خانم اشاره‌ای کرد تا برم و التماسش کنم. سری جلو رفتم و میونه گریه هام گفتم تو رو خدا خانم جان، من به این کار نیاز دارم. به خدا من سرم به کار خودمه. از هر کی میخواید بپرسید. تو رو خدا منو از کار بیکار نکنید. من سرپناهی ندارم. بهارک خانم اخمی کرد و گفت بسه سردرد گرفتم. فریده کاری نکن خودتو هم همراه این دخترک بندازم بیرونا. میدونی که از خواهش و التماس کردم بدم میاد. یالا تا 1 ساعت دیگه نرفته باشه اون روی من بالا میاد. خواستم به پاش بیفتم التماسش کنم این سرپناهو ازم نگیره، اما فریده مانعم شد. اشاره‌ای بهم کرد و گفت برو وسایلت رو جمع کن دختر جون، بیشتر از اینم اصرار نکن. با گریه به سمت اتاق رفتم. وسایل اندکم رو جمع کردم. گریم اما حتی لحظه‌ای بند نمی اومد. همش به این فکر می کردم که اگر برگردم پیش همیرا چی به سر زندگی میاد. هنوز تو اتاقم بودم که فریده اومد سراغم و با ناراحتی گفت تقصیر من شد دختر جون. به خدا نمیخواستم اینجوری بشه. اصلا فکر نمی کردم که خانم جان سر برسن. حقیق خانم گفتم نه فریده خانم، شما که ازم نکردی. تا اینجاشم دست درد نکنه. ممنون که طرفمو گرفتی. ولی انگار قسمت نیست اینجا بمونم. فریده خانم در حالی که مغموم دستاشو به هم میمالید گفت حالا کجا میخوای بری دختر؟ میری پیش مادرت؟ امروز هوا بدجور ابریه. از اینجا مستقیم برو پیش مادرت. نمونی تو خیابون اسیر بارون بشی و مریض شی. آهی کشیدم و گفتم جای دیگه ای ندارم. شاید همیرا بتونه جای دیگه ای واسم کار جور کنه. لااقل به طمع نصف حقوقی که قراره گیرش بیاد. فرید خانم تا دم در اومد. سوده و مینا هم اومدن. با همشون خداحافظی کردم و با غصه از اون خونه بیرون اومدم. صبح اون روز فکرشو نمی کردم که آخرین روزی باشه که زیر سقف این خونه از خواب بیدار میشم. هوا ابری بود و هر از گاهی رعد و برق میزد و ترس به جونم مینداخت. از بچگی از بارون بدم میومد. بچه تر که بودم زنمو چند بار برای تنبیه کردنم منو فرستاده بود زیر بارون. بعدش هم سرمای سختی خورده بودم و با وجود مریضی مجبور بودم کارای خونه رو هم انجام بدم. با غصه کیفمو دنبال خودم میکشیدم و به سمت مقصد نامعلومی میرفتم. تو خیالم دختری خانواده شاد و خوشبخت بودم. داشتم میرفتم مدرسه و تنها دغدغه‌ام ننوشتن مشقام بود. آرزوم داشتن همچین خانواده‌ای بود. خانواده‌ای که همیرا ازم دریغ کرده بود. ریز ریز اشک میریختم و تو دوراهی بعدی مونده بودم. بین رفتن پیش همیرا و کمک خواستن از برادر آتنا تردید داشتم. دم غروب بود و هوا رفته رفته سرد و سردتر میشد و بارون تندی شروع به باریدن کرده بود. جلوی در خونه پناه گرفتم تا از گزنده بارون در امان بمونم. کل تنم اما خیس بود و از سرما به خودم میلرزیدم. به سختی کاغذی که شهباز تو کیفم گذاشته بود و پیدا کردم و تو جیبم گذاشتم. هرچند تو تصمیمی که گرفته بودم تردید داشتم، اما برگشتم پیش همیرا اصلا عاقلانه نبود. نیم ساعتی همونجا موندم تا بارون کمی آهسته تر بشه که یه دفعه در خونه باز شد و مرد جوانی با اعتراض گفت چی میخوای در خونه ما؟ واسه چی نیم ساعت اینجا ایستادی؟ با غصه گفتم ایستادم تا یکم بارون بند بیاد. به خدا کاری به خونه شما ندارم. مرد بیرحمانه بازومو گرفت و هلم داد جلو. برو دختر جون، برو رد کارت. نبینم اینجا ایستاده باشی یا. دستی به بازوی دردناکم کشیدم و بی حرف ازش فاصله گرفتم و به سمت درختی رفتم تا کمتر توسط بارون خیس بشم. نیم ساعت دیگه گذشت. کل تنم خیس آب بود و عین بید می‌لرزیدم. بارون انگار اون روز قصد بند اومدن نداشت و بدتر لحظه به لحظه داشت شدیدتر میشد. خیابونا خلوت شده بود و هر کسی به جایی پناه برده بود. هر کسی الا منی که توی اون دنیای به اون بزرگی هیچ کسی رو نداشتم. به اجبار کاغذ رو تو مشتم گرفتم و به سمت خیابون رفتم. اگر تا خود صبح هم میموندم اون بارون لعنتی بند نمی اومد. چند ماشینی از کنارم رد شدن. با التماس دستم رو بلند می کردم، اما جز پاشیدن آب روی تن و بدن خیسم چیزی نصیبم نمی شد. از ترس موندن تو اون بارون و تاریک شدن هوا بلند بلند گریه می کردم و به هر ماشینی که از کنارم رد می شد التماس می کردم نگه دارن و منو تا جایی برسونن.
شاید بالای 10 ماشین بی تفاوت از کنارم گذشت تا بالاخره ماشین مشکی رنگی 2 روز جلوی پام نگه داشت. شیشه پایین کشیده شد و چشمم به زنی جوان افتاد. با آرایشی ملیح و صورتی گرد و زیبا. سوار شو دختر. عین موش آب کشیده شدی که. شرمنده گفتم اما ماشینتون خیس میشه. بی تفاوت گفت فدای سرت. سوار شو. مؤدب لباسی از ته ساکم بیرون کشیدم که به نسبت خشک بود و روی صندلیش انداختم و بعد خودم نشستم. زن جوان با سرخوشی گفت از دور که دیدمت با خودم گفتم کدوم آدم بیعقلی 1 ساعت بعد از شروع بارون هنوز تو خیابونه. سرمو پایین انداختم و با ناراحتی گفتم من ببخشید مزاحمتون شدم. من چاره‌ای نداشتم. هرچی ایستادم تا کمی بارون کمتر بشه نشد. ترسیدم شب بشه و گرفتار بشم. ببخشید که مزاحم شما هم شدم. خندید و گفت مزاحم نیستی. 2 سال قبل خودم تو بارون گیر افتاده بودم. از وقت من بعد از چند ماشینی که سوارم نکردن پسر جوونی جلوم ترمز کرد و بی توجه به خیس شدن ماشینش منو سوار کرد. 6 ماه بعد اون پسر جوون شد شوهرم. حالا تو قد من شاست نیوردی که شاهزاده سوار بر اسب سفید صد راحت بشه. اما به هر حال یکی پیدا شده نجاتت بده. از 2 سال قبل با خودم عهد کردم هر کسی زیر بارون موند و سوار ماشینم کنم. لبخند محوی زدم و ازش تشکر کردم. کاغذی که کف دستم خیس شده بود و به سمتش گرفتم و گفتم میشه لطفاً منو به این آدرس برسونید؟ کرایه‌اش هر چقدر بشه. حرفمو قطع کرد و گفت کی کرایه خواست دختر؟ آدرس کجاست؟ واسم بخون. این نگاهی به کاغذ انداختم. هنوز اونقدر سواد نداشتم که بتونم اون دستخط عجیب غریبی که کمی هم خیس خورده بود رو بخونم. واسه همین شرمنده گفتم من زیاد سواد ندارم. آهانی گفت و کاغذ از دستم گرفت. من نیم نگاهی بهش انداخت. نشونی بیمارستان پهلویه. اونجا چی کار داری؟ مریض داری؟ نه. یه نفر تو اون بیمارستان قول داده بهم کمک کنه. وقتی دید زیاد میلی برای توضیح دادن ندارم، دیگه سوالی نکرد. بیشتر از نیم ساعت طول کشید تا بالاخره به بیمارستان رسیدیم. زن جوون 2 روز جلوی در ورودی ماشین رو نگه داشت و گفت بارون کمی یواشتر شده. بعدم خم شد و از صندلی عقب چتر سفید رنگی رو به سمتم گرفت و گفت اما اینو داشته باش. یه وقت لازمت میشه. دست شما درد نکنه خانم. فقط هزینه‌شو بگی تا. با ملایمت گفت نیازی به هزینه نیست. اینو به عنوان کمک به یه هم در نظر بگیر. راستی تو این کاغذ نوشته بود باید بری بخش قلب بیمارستان سراغ خانومی به نام طارمی. بعد از کلی تشکر چتر رو ازش گرفتم و از ماشین پیاده شدم. بیمارستان خیلی بزرگی بود. با راهنمایی مردی که دم در ورودی بیمارستان بود به سمت بخش قلب رفتم. پرسون پرستار رو پیدا کردم. یه زن تقریباً 50 ساله با چشم و ابروی مشکی. وقتی کاغذ تو دستم رو بهش دادم دیگه جونی برای ایستادن نداشتم. یخ کرده بودم و از درون میلرزیدم. پرستار اخمی کرد و گفت دکتر تازه رفته خونه. تو این بارون نمیتونم بهش بگم دوباره بیاد. ناامید گفتم ولی آخه من باید امشب ببینمشون. سری تکون داد و گفت دختر جون نمیشه که هرچی تو بخوای بشه. برو صبح بیا. ناامید قدمی به عقب برداشتم. کجا میرفتم تو اون بارون و رعد و برق؟ هوا تاریک شده بود و جرئت نداشتم از بیمارستان بیرون بزنم. با خودم گفتم گوشه‌ای روی صندلی میشینم تا صبح بشه. هرچی نباشه اونجا امن‌تر از خیابون بود. ته راه روی بیمارستان روی صندلی نشستم و تو خودم جمع شدم. جز من و 1-2 نفر دیگه کسی اونجا نبود. کمی که گذشت از شدت خستگی به خودم جرأت دادم و دراز کشیدم. از شدت سرما اما عین بید میلرزیدم. دستم و دور تنم جمع کردم و چشم بستم. خوابیدن روی اون صندلی خشک خیلی سخت بود. اما واسه منی که سرپناهی نداشتم نعمت بود. تو خواب و بیداری بودم انگار. حس می‌کردم تو کوره آتیشم. چشم باز کردم و ابراهیم رو روبروم دیدم. نگران جلوم زانو زد و گفت نعیمه چی به سرت اومده؟ اطرافش پر از شعله‌های آتیش بود. انگار که حلقه از آتیش اطرافمون بود. با ترس چنگی به لباسش زدم و نالیدم کجا بودی تا حالا؟ واسه چی زودتر نیومدی؟ نگفتی این 2 هفته من کجا رفتم؟ زیر کدوم سقف بودم؟ دست زیر شونه و پاهام انداخت و از روی صندلی بلندم کرد. چسبیدم به تنش و با بغض گفتم همه جا آتیشه ابراهیم. چطور از اینجا بیرون بریم؟ خیره نگام کرد. دلم تنگ شده بود براش. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. دست دور گردنش انداختم و سرمو چسبوندم به سینش و زمزمه کردم
خیلی تنهام ابراهیم، خیلی تنها. جز تو کسی رو ندارم. دوستت دارم. صداش رو زیر گوشم شنیدم که زمزمه وار گفت کنارتم. تنهات نمیذارم. تو تب داشتم میسوختم. ابراهیم که به راه افتاد ناخودآگاه پلکام سنگین شد و به خواب عمیقی فرو رفتم. با شنیدن صدای جر و بحث آرومی بیدار شدم. اما چشم باز نکردم. صدای مردونه‌ای به گوشم رسید. دلخور به نظر می اومد. خانم طارمی، من چند بار تاکید کردم بهت. مشخصات این دختر رو بهت داده بودم. گفته بودم هر ساعتی از شبانه روز این دختر اومد باید منو خبر کنی. زنی با شرمندگی می گفت ببخشید آقای دکتر. آخه خودتون گفتی تولد خانومتونه. منم نمیخواستم مزاحمتون بشم. حالا هم که طوری نشده. تازه فهمیده بودم صدای مردونه متعلق به شهبازه. طوری نشده بود. اگر از بیمارستان میرفت بیرون و با این تب بالا بلایی سرش میومد چی؟ اون وقت مسئولیتش با ما بود. ندیدی دمای بدنش چقدر بالاست؟ اگر من بیمار اورژانسی نداشتم و نمی اومدم که این دختر تلف میشد. ببخشید آقای دکتر. من فکر نمی کردم حالش بد باشه. چشم باز کردم و نگاهی به اطراف انداختم. توی اتاق 2 تخته بودم. روی تخت کنار پنجره دراز کشیده بودم و سرومی به دستم وصل بود. گلوم به شدت درد می‌کرد و حس می‌کردم هنوز تب دارم. تک سرفه‌ای کردم که باعث شد توجه شهباز من جلب بشه. اشاره‌ای به خانم پرستار کرد تو تنهامون بذاره و خودش به سمتم اومد. کت و شلوار قهوه‌ای رنگی به تن داشت و صورتش رو اصلاح کرده بود و موهاش رو به سمت یه طرف شونه زده بود. بوی عطر تلخی کل فضا رو گرفته بود و مشخص بود من شب مهمونی تولد همسرش رو خراب کردم. با صدایی که انگار از ته چاه بیرون می اومد گفتم ببخشید، باعث زحمت شما شدم. لبخندی زد و دست روی پیشونیم گذاشت. شوکه خودم را عقب کشیدم که با ملایمت گفت آروم، میخوام معاینت کنم. اگه معذبی بگم پزشک خانم بیاد. شرمنده برگشتم سر جام. ببخشید، نه، خودتون معاینه کنید. سری تکون داد و گفت هنوز یکم تب داری. گلوت هم حسابی عفونت کرده. چند ساعت زیر بارون بودی دختر؟ لباس مناسبی هم که تنت نبود. لب گزیدم و گفتم فکر کنم 2 ساعتی. بعدم روی صندلی خوابم برد. ببخشید، مزاحم مهمونی شما هم شدم. کنارم نشست و گفت مهمونی ما تموم شده بود وقتی از بیمارستان با هم تماس گرفتن. با تردید گفتم ابراهیم، اونم با شما اومده بود؟ اخم کرد و گفت نه، اون چرا باید بیاد؟ با تعجب گفتم خودم دیدمش. اون منو از روی صندلی بلند کرد و خیره نگام کرد و با اخمایی در هم گفت اونی که از روی صندلی بلندت کرد من بودم. حس کردم در لحظه دمای بدنم به 1000 درجه رسید. دلم میخواست سرمو بکوبم به دیوار. اصلا کاش من آب میشدم و میرفتم تو زمین. با یادآوری حرفایی که زده بودم، دستی که دور گردنش انداخته بودم، آخ که خاک بر سر من. البته شاید همش توهم بود. شاید هیچ کدوم از اون اتفاقات نیفتاده بود. انگار فهمید چقدر خجالت کشیدم که نفس عمیقی کشید و از جا بلند شد. 1 روز کامل باید بمونی بیمارستان. از ریت باید عکس گرفته بشه. تا مطمئن شی مشکلی پیش نیومده. میسپارم تو اتاق کسی رو بستری نکنن. چیزی لازم داشتی به هر پرستاری بگی برات فراهم میکنه. من الان باید برم، بیمار دارم. کارم تموم شد بهت سر میزنم. حتی روی تشکر کردن ازش رو نداشتم. اگه یه لحظه دیگه تو اتاق میمون گریم میگرفت. درو که بس فوشی نثار خودم و ابراهیم کردم و با هرش سرمو کوبیدم به بالش. چطور ممکن بود من اونو به شکل ابراهیم ببینم؟ انقدر خودخوری کرده بودم که سرم درد گرفته بود. پرستاری اومد تو اتاقم و مشغول چک کردن وضعیتم شد. زن جوونیم سینی صبحونه رو روی میز گذاشت. از شدت گرسنگی بی توجه به معاینه پرستار تکه نونی تو دهنم گذاشتم که پرستار با کنجکاوی گفت با آقای دکتر نسبتی داری؟ نه یا آرومی گفتم. ابروی بالا انداخت و گفت آخه به تک تک پرستارا سفارش تو کرده. بی‌حوصله گفتم دکتر لطف دارن. پرستار نیشخندی زد. تا باشه از این لطفا. استراحت کن دختر جان. امشب و مهمون مایی. اینو گفت و در حالی که همچنان داشت زیر چشمی نگاه میکرد وسایلش رو جمع کرد و رفت. سعی کردم کمی بخوابم. اگه بیدار میموندم با خودخوری کردن فقط خودم رو هرس میدادم. تحت تاثیر دارو بود یا به خاطر نرم و گرم بودن جام که سر چشمام گرم شد و خوابم برد. عصر بود که مجدد شهباز به دیدنم اومد. این بار با روپوش پزشکی و چهره خسته. با دیدنش نگاه ازش دزدیدم.
روی صندلی کنارم نشست و نگاهی به پرونده‌ام انداخت و گفت خوبه. احتمالاً فردا بتونی مرخص شی. اسم مرخص شدن رو که آورد هول افتاد به دلم. اگه مرخص می شدم بعدش کجا باید می رفتم؟ آهی کشیدم و گفتم زیادم برای مرخص شدن عجله‌ای ندارم. پا روی پا انداخت و گفت واسم بگو این 2 هفته کجا بودی؟ 1-2 بار رفتم در خونه مادرت اما جواب درستی بهم نداد. با غصه کل ماجرا رو واسش تعریف کردم. از دعوام با مادرم و رفتنم سر کار و اتفاقات اونجا و اخراج بی‌دلیلم و حتی چند کلمه‌ای که به لطف سوده نوشتنش رو یاد گرفته بودم. حرفم که تموم شد با تعجب گفت پس اونقدر هم که نشون میدی دست و پا چلفتی نیستی. تلخ گفتم کی گفته من دست پا چلفتیم؟ این که سواد ندارم و بلد نیستم درست حرف بزنم نشونه دست و پا چلفتی بودنه؟ نه، معذرت میخوام. منظورم این نبود. نمیخواستم ناراحتت کنم. یعنی میگم دختر زرنگی هستی. میتونی گلیم خودت رو از آب بکشی بیرون. به حالت طعنه‌آمیزی گفتم بله که میتونم. از خیلی از دخترای شهری که دستشون به سیاه و سفید نخورده زرنگ‌ترم. لااقل با 2 تا اخم و تق خودمو به هر کس و ناکسی عرضه نمی‌کنم. طعنه رو مستقیم به خواهرش زدم. شرمنده سرش رو پایین انداخت و از جا بلند شد. حق با توئه. تو از خیلی از دخترای همسن و سالت سرتری. بازم ازت معذرت میخوام. تند رفته بودم. خطای آتنا رو به پای مردی نوشته بودم که تا اون لحظه همه جور حمایتم کرده بود. با خودم گفتم مار زبون تو بگزه نایمه که به این مرد بیچاره که میرسی اینطور حق به جانب میشی. کیفش رو از روی صندلی برداشت و گوشی که دور گردنش بود و مرتب کرد و بدون اینکه نگام کنه گفت فردا واسه ترخیصت میام. خوب استراحت کن. بعدم خداحافظی کرد و رفت. 1000 جور بد و بیرا نثار خودم کردم. یکی نبود بگه آخه دختره احمق. غلطش رو یکی دیگه کرده. طعنه‌شو چرا به این بیچاره میزنی؟ دل تو دلم نبود زودتر ببینمش و بابت حرفای نسنجیدم ازش عذرخواهی کنم. بدون اینکه بخوام کل شب رو بهش فکر کرده بودم. به مردی که هم خوشبوش بود، هم حسابی مؤدب، هم همه جوره هوامو داشت. اما من با زبون تلخم هر بار که میدیدمش اذیتش میکردم. نیمه های شب بالاخره خوابیدم. فردای اون روز وقتی وارد اتاقم شد یه پاکت دستش بود. سمتم گرفت و گفت تا تو لباس عوض کنی من برگشتم. شرمنده گفتم نیازی نبود زحمت بکشید. با محبت گفت هوا خیلی سرده. روی کوههای اطراف همگی برف نشسته. امروز و فرداست که اینجا هم برف بیاد. لازمت میشه. آهسته ازش تشکر کردم. پاکت و کنار تخت گذاشت و خودش برای کارای ترخیص از اتاق بیرون رفت. سری پاکت رو باز کردم. یه پالتوی قهوه‌ای رنگ خزدار درست شبیه پالتوی گرون قیمت بهارک خانم توش بود. نگاهی بهش انداختم و باورم نمیشد که اینطور چیزی واسم گرفته باشه. قیمت این پالتو قطعا خیلی گرون بود. دستی به خز نرمش کشیدم و سری لباسم رو عوض کردم. تو آینه کوچیک اتاق نگاهی به خودم انداختم. نه، منم بد نبودم. با اون پالتوی قشنگ کم از بهارک خانم که داشت سر به فلک میکشید نداشتم. با خوشحالی وسایلم رو جمع کردم. حتی لحظه‌ای به این فکر نکرده بودم که قراره کجا برم. انگار وقتی شهباز بود خیالم بابت همه چیز راحت بود و مدام تو دلم میگفتم با همچین برادر حامی که واسه یه دختر غریبه اینجوری دل میسوزونه آتنا چطور تونست خودشو به دستای اسد بسپره. یادمه از بیمارستان که بیرون زدیم انگار جون دوباره گرفته بودم. پوشیدن اون پالتوی گرم و نرم و شیک و بودن در کنار مردی که اینطور حامیم بود همه انگار جون دوباره‌ای به هم بخشیده بود. سوار ماشین که شدیم سرمو انداختم پایین و گفتم میخواید منو ببرید خونه مادرم؟ ماشین رو روشن کرد و سری تکون داد. نه، اونجا که اصلا جای زندگی نیست. یه مدت میریم خونه پدرم تا بعد سر فرصت برات یه فکری بکنیم. معصب گفتم ببخشید، شرمنده، باعث زحمت شما هم شدم. باور کنید اگر راهی داشتم هرگز مزاحم شما نمیشدم. نگاهی به هم انداخت و گفت به این چیزا فکر نکن. کتایون کلن زن حساسیه. اگر چیزی گفت اهمیت نده. بعدم تو میری ساختمون اصلی. کتایون زیاد به اونجا رفت و آمد نداره. سری تکون دادم و سکوت کردم. با تکبوقی که شهباز زد در خونه باز شد و ماشین وارد حیاط. به محض پیاده شدنم چش تو چش شدم با کتایون. عصبانی بود و مشخص بود از همین الان سر جنگ داره. دم در ورودی ساختمون خودشون ایستاده بود وقتی از ماشین پیاده شدن. شهباز اما بی تفاوت باغبون خونه رو صدا زد تا وسایل اندک منو بالا بیاره.
معصب گفتم چیز زیادی نیست، خودم میتونم. بدون اینکه نگام کنه گفت هنوز ضعف داری. ضمناً خوشم نمیاد مدام رو حرف میزنی. کتایون با قدم‌های بلند به همون نزدیک شد و بی توجه به من و باغبون خونه با صدای بلندی گفت مریض اورژانسیتیم بود شهباز. اونی که به خاطرش نیمه شب منو تنها گذاشتی و رفتی این دختره بود. بعدم رو به من کرد و توپید دختره غربتی. واسه چی دست از سر زندگی ما بر نمیداری؟ چی از جون خانواده ما میخوای؟ شهباز رفت سمتش. دستشو گرفت و با صدای آرومی گفت لطفاً صداتو بیار پایین کتایون تا اون روی من بالا نیومده و برگرد داخل. این ماجرا هیچ ربطی به تو نداره. کتایون اما عصبی دو دستشو تخت سینه شهباز کوبید و فریاد زد من هر جور دلم بخواد حرف میزنم. هر چقدر دلم بخواد صدامو میبرم بالا. تو هم یادت نره من کیم. من احمق نیستم که بشینم و ببینم شوهرم داره با یه دختر خونه خراب کن میچرخه. اش نشست روی گونم. دلم میخواست گریه کنم. اما با اشاره شهباز به سمت ساختمون اصلی رفتم. تمام بدنم میلرزید و بیزار بودم از شرایطی که توش گرفتار شده بودم. مدام زیر لب اسد رو لعنت میفرستادم. اگر اسد اون غلط کاری رو نکرده بود من الان زن ابراهیم شده بودم و داشتم زندگیمو میکردم. وارد ساختمون شدم. صدای فریاد کتایون اما هنوزم به گوشم میرسید. تو این خونه یا جای منه یا جای این دختر شهباز. من نمیتونم بشینم تا یکی بیاد و مفت و مجانی زندگی مستحب بشه. صدای شهبازم بالا رفت. پس زودتر جلو پلاستو جمع کن و برو. فقط یادت نره وقتی پدرت اومد و علت اختلافمون رو پرسید من خیلی حرفا واسه زدن دارم. با این حرف شهباز صدای کتایون قطع شد. دم در ایستاده بودم و تمام حرفاشون رو میشنیدم. نمیدونستم اختلافشون سر چیه. اما مطلقاً نمیخواستم به خاطر حضور من زندگیشون به هم بخوره. من طعم تلخ جدایی رو چشیده بودم. عشقی که بین من و ابراهیم بود به خاطر حضور آتنا از بین رفته بود. محال بود دلم راضی بشه کتایونم اون طعم تلخ رو بچشه. صدای قدم‌های بلندی به گوشم رسید. تا اومدم به خودم بیام و از در ورودی فاصله بگیرم در باز شد. هول زده قدمی به عقب برداشتم. شهباز با اخمایی در هم گفت فالگوش ایستاده بودی؟ دست باچه گفتم نه، یعنی من نمیدونستم باید کجا برم. ایستاده بودم تا شما تشریف بیارید. سری تکون داد و با صدای بلندی فاطمه رو صدا زد. کمی بعد فاطمه خانوم از پله‌های طبقه بالا پایین اومد. با دیدن من لبخندی زد و گفت خوش اومدی نعیمه. با محبت بغلم کرد. از دیدنش واقعا خوشحال شده بودم. تنها کسی که تو اون خونه خالصانه بهم محبت کرده بود همین زن بود. درست شبیه فرید خانوم. شهباز اشاره‌ای به کیفم که جلوی در بود کرد و گفت ببرش بالا فاطمه. مدتی رو مهمون ما میمونه. فاطمه کنجکاو پرسید ببرمش اتاق خودتون آقا؟ شهباز نیم نگاهی به هم انداخت و گفت اگر اتاق من راحت نیستی میتونی بری اتاق آتنا. آروم گفتم نه راحتم، چون هیچ دلم نمیخواست تو اتاق اون دختره یه افریته برم. سری تکون داد و گفت ببرش اتاق من فاطمه. من میرم بیمارستان. کتایونم مطلقاً بالا نمیره. تو هم هر زمان تو اتاقی در رو از پشت قفل کن. در برابر حرفای کتایونم فقط سکوت کن. تشکر کردم و چشمی گفتم و همراه فاطمه رفتیم بالا. از رفتن شهباز که مطمئن شدم پرسیدم میگم فاطمه خانم مشکل آقا شهباز با کتایون خانم چیه؟ فاطمه شونه‌ای بالا انداخت. زن و شوهرن جانم. دعوا و قهر دارن. دلخوری و دلگیری دارن. تو جدی نگیر. خانم خوب بلده چطور از دل آقا در بیاره. نگاه به اخم و تخم آقا هم نکن. جونش در میاد واسه کتایون خانم. دعواشونم جدی نیست. چیزی نگفتم و وارد اتاق شهباز شدم. مشخص بود قبل از من خودش تو اون اتاق بوده. نیم نگاهی به اطراف انداختم و گفتم آقا شهباز تو این اتاق میمونه؟ اگر من مزاحمم برم اتاق آتنا. یهو اخمای فاطمه خانم تو هم رفت و گفت بهتره تو کارایی که بهت مربوط نیست دخالت نکنی. اینو واسه خودت میگم. به تو ربطی نداره که تو این اتاق میمونن یا نه. نمیدونم چرا یهو اینقدر عصبانی شده بود. بعدم بی حرف در کمدو باز کرد و اشاره کرد تا وسایلم رو بذارم اونجا. داشتم ساک کوچیکمو توی کمد میذاشتم که گفت راستی چی شد که برگشتی؟ رفته بودی پیش مادرت که آقا میگفت پیداش کردی. آهی کشیدم و کل ماجرا رو واسش گفتم. فاطمه خانم بعد از اتمام حرفام با حیرت گفت پناه بر خدا، عجب زنایی پیدا میشن. اسم این زنو نمیشه گذاشت مادر که.
روی تخت نشستم و بعد از 1000 بار سبک سنگین کردن حرفم با احتیاط گفتم میگم آتنا میاد اینجا. چی بگم والا؟ 1-2 بار اومده، اما آقا نخواسته ببینتش. یعنی هیچ کس تو این خونه چشم دیدنشو نداره. دیشب که مهمونی تولد خانم بود، از سر اجبار دعوتش کردن تا دهن فک و فامیلو ببندن. اما خب مردم که بلا نسبت شما خر نیستن. هر کسی که روابطشون رو میدید دیشب میفهمید که اصلا این گذشته ها نیست. لب کسیدم و گفتم ابراهیم چطور؟ اونم اومده بود دخترم. از من میپرسی فکر این پسر رو از سرت بیرون کن. چیزی که من دیدم مشخص آتنا رو به عنوان زنش قبول کرده. بی اختیار اشک پشت پلکام جمع شد. تا دنیا بود نمیتونستم ابراهیم رو ببخشم. مخصوصا بعد از بلایی که سرم آورده بود. همراه فاطمه خانم به سمت مطبخ رفتم. گیج و سردرگم بودم و نمیدونستم قراره چه مدت اونجا بمونم و چه کاری باید انجام بدم. فاطمه میگفت پدر آتنا تهران نیست. انگار خواهری توی یکی از روستاهای شما داشت که بیشتر وقتش رو پیش اون بود. البته که منم در نبودش راحت‌تر بودم. اون روز کمک حال فاطمه بودم. هرچی سعی کردم از زیر زبونش با بکشم ببینم رابطه آتنا و ابراهیم چطور بوده چیزی بروز نداد. فقط گفت قید اون پسر رو بزن، چون محال دل از اون رفاه بکنه و آتنا رو حتی بعد از به دنیا آمدن بچهش طلاق بده. فردای اون روز صبح زود موقع خوردن صبحونه بود که شهباز وارد مطبخ شد. سری 4 قدم رو روی سرم انداختم و از جا بلند شدم. اشاره‌ای کرد تا بشینم و خودشم روبروم نشست. و همونطور که مشغول نوشیدن چایی بود که فاطمه جلوش گذاشته بود، رو به من گفت برنامه‌ت واسه آینده‌ت چیه؟ دست باچه شدم و گفتم من نمیدونم. مکسی کرد و گفت دوست داری درس بخونی؟ سری و با شوق گفتم بله، خیلی. تنها آرزومه. لبخند محوی زد و گفت خیلی خوب. بذار من با چند نفر صحبت کنم. اصلا سواد نداری، درسته؟ گفتم خیلی کم، در حد اول ابتدایی. تک و توک حروفو میشناسم. چند تا کلمه محدودم بلدم بخونم و بنویسم. همونایی که یکی از خدمه خونه آقا حشمت بهم یاد داد. خوبه، مشکلی نیست. واسط پیگیر میشم. نهایت تا شب خبرت میدم. چایش رو که نوشید از جا بلند شد. منم بلند شدم و گفتم من تا کی باید اینجا بمونم؟ یعنی تا کی میتونم؟ نگاهی بهم کرد و گفت اگه بخوای از اینجا بری جایی رو سراغ داری؟ اصلا جایی هست که بری؟ با خجالت سرمو پایین انداختم و نگفتم و به خودم فحشی نثار کردم که این سوالی که جوابش رو خودم بهتر از اون میدونستم رو چرا به زبون آوردم. که گفت فعلا اینجا باش ببینم چی میشه. فاطمه تو این ساختمون تنهاست. پدرم هم خیلی کم به اینجا سر میزنه. کتایونم که اصلا اینور نمیاد. پس فعلا راحت باش. سری تکون دادم و ازش تشکر کردم. که شهباز رو به فاطمه خانم گفت عمو جان امشب واسه شام میاد خونه. زحمت بکش از اون فسنجونای معروف درست کن. خودم هم سعی میکنم شب زودتر بیام. چشم آقا. واسه شما هم قرمه سبزی میذارم. شهباز که رفت فاطمه خانم موقع جمع کردن میز صبونه گفت خدا به خیر بگذرونه. قطعاً کتایون خانم بفهمه قرار اینجا موندگار بشی شر را میندازه. مخصوصاً که عمو خان فکرایی تو سرشه. حدس میزدم منظورش از فکرای عمو خان چی باشه. اما پرسیدم چه فکرایی؟ فاطمه به سمتم برگشت و گفت امشب اصلا پایین نیا. اگر عمو خان سراغ تو گرفت میگم خوابی. الانم بیا کمک من که رفتم سبزی تازه خریدم واسه آقا قرمه سبزی درست کنم. آقا عاشق قرمه سبزیه. حتما هم توش باید 6-7 تا لیمو عمانی باشه گفتم و نشستم پشت میز به سبزی پای کردن. فاطمه خانومم از هر دری حرف میزد. از مادر آتنا و شهباز که زن خوب و با محبتی بوده تا مریض شدنش و فوت شدنش تو ایام جوانی و بعدش بدخلق شدن آتنا و بهونه گیریاش. اسم مادرشون مهتاب بود. اون روز توی مطبخ کلی با فاطمه اختلاط کردیم و حرف زدیم و بعد از خوردن ناهار من رفتم بالا و فاطمه هم قرار شد برنج بذاره و کارای خوردریز رو انجام بده. به منم تاکید کرد که اصلا پایین نرم. دمدمای غروب بود که از پنجره دیدم شهباز و عموش وارد خونه شدن. همون مردی که اون روز منو از تو خونه عمو انتخاب کرد و آورد اینجا واسه این که بتونه اسد یا ابراهیمو بکشونه به این خونه و بنشونه پای سفره عقد با آتنا. که تو اون خونه نبود. فاطمه خانم میگفت اکثر اوقات پیش مادرشه، مخصوصا شبایی که آقا شهباز شیفت بیمارستانه.
دراز کشیدم رو تخت و سعی کردم بخوابم. نیم ساعتی طول کشید تا ضربه‌ای به در اتاق خورد. فاطمه خانم سرکی به داخل کشید و وقتی دید من دراز کشیدم وارد شد و گفت بیداری نعیمه؟ بلند شدم نشستم و گفتم بیدارم. چیزی شده؟ کلافه بود. دستشو به هم میمالید و بعد از کمی مکث گفت آقا گفت بیام صدات کنه. میخواد باهات حرف بزنه. بدون اینکه حرفی بزنم از روی تخت بلند شدم و رفتم سراغ لباسم تا لباس مناسبی برای پایین رفتن بپوشم و گفتم طوری شده فاطمه خانم، شما گفتید پایین نیام که. نمیدونم والا، داشتم با هم حرف میزدن. انگار در مورد تو بود. بعدش آقا شهباز سراغ تو گرفت. گفتم خوابیدی. خانمو گفت چه وقت خوابه. برو بیدارش کن، کارش دارم. دستی به موهام کشیدم و 4 قدم رو روی سرم انداختم و پشت سر فاطمه پایین رفتم. شهباز با دیدنم لبخند کمرنگی زد. معذب سلام کردم و با اشاره عمو روی مبل نشستم. لرز افتاده بود به جونم. اون مرد با ابهتی که داشت برام ترسناک بود. کمی که گذشت با جدیت گفت شهباز میگه میخوای درس بخونی. با صدایی که انگار از ته چاه بیرون میومد بله‌ای گفتم از مدت محرمیتت با پسرمو چقدر مونده؟ دست با چه گفتم نمیدونم، یعنی دقیق نمیدونم، شاید 3 ماه. تکش رو به مبل داد و گفت خبرش میکنم برای فسخش بیاد. آتنا حالش خوب نیست، مدام نگران اینه که شوهرش برگرده پیش تو. حقم داره. شنیدم از ده با ابراهیم برگشتی. محرمیت که فسخ بشه خیال آتنا راحت میشه. برای تو هم فکرایی دارم. بی حرف سرم رو پایین انداختم. آقا فریدون عموی شهباز با دقت نگام کرد و گفت با فسخ شدن محرمیتت که مشکلی نداری. سری به طرف این تکون دادم. وقتی ابراهیم منو نمیخواست و اون همه وقت ازم بیخبر بود چرا خودمو کوچیک میکردم؟ خوبه. یکی رو فرستادم بره پی ابراهیم. یکی رو هم بیاره تا همین امشب کار تموم شه. هر چه زودتر بهتر. بغضمو غور دادم و چشمامو روی هم فشار دادم. ناخودآگاه نمش توی چشمام نشست. سرم رو پایین انداختم اما تا اشکامو نبینن. اون لحظه گریه و اشک ریختنم فقط یه دلیل داشت. علتش این بود که من خیلی راحت و ساده همه چیزم رو به ابراهیم باخته بودم و زندگیم خیلی زودتر از چیزی که فکر می‌کردم به بنبست رسیده بود. با صدا زدن فاطمه از جا بلند شدم تا برای چیدن میز شام کمکش کنم. گریه بی صدام اما حتی لحظه‌ای بند نمی‌اومد. داشتم بشقابا رو روی میز می‌ذاشتم که شهباز به سمتم اومد. دستمالی به سمتم گرفت و گفت انگار زیادم راضی نیستی از فسخ شدن این محرمیت. تلخ گفتم راه دیگه ای جلوم گذاشتید. شمایی که روز اول بهم قول دادید نذارید زندگی من خراب بشه، الان ازم میخواید از زندگی خواهرتون بیرون برم. راضی نباشم چی کار کنم؟ کلافه چنگی به موهاش زد. ابراهیم خودش این مسیر رو انتخاب کرد. اگر اون راضی نبود من ابدا اجازه نمیدادم این ازدواج دائمی بشه. زمزمه کردم شما هم از خودتون بود یکی گند خواهرتون رو گردن بگیره و بساط این رسوایی رو جمع کنه. البته که شما طرف خواهرتون رو میگیرید. اخ میکرد. ابراهیم که اومد میتونی باهاش حرف بزنی. اگر خواست با تو باشه من هر جور شده آتنا رو راضی میکنم باشو از زندگی شما بکشه کنار. بی حرف برگشتم تو مطبخ. خودمم نمیدونستم چی میخوام از این زندگی کوفتی. بودن کنار ابراهیم یا تنها موندن و درس خوندن. با وجود دخترونگی که از دست داده بودم اصلا فسخ کردن اون محرمیت درست بود یا نه. نمیدونستم راه درست چیه و کسی رو هم نداشتم که راهنماییم کنه. البته اینو خوب میدونستم که شهباز یه چیزی واسه خودش گفته. وگرنه آتنایی که من میشناختم و اون عمویی که من دیده بودم محال ممکن بود که اجازه بدن این ازدواج به هم بخوره. اصلا اگر میخواستم به هم بخوره که از اول پدرشون اونطور ابراهیمو تهدید نمیکرد که اگر دل به دل دخترش نده از هستی ساقطش میکنه. هرچی که بود تو هلا ولا بودم و دلم آشوب بود. میز شام تازه جمع شده بود و من داشتم آشغال توی ظرفا رو آماده میکردم تا آماده شستن بشن که زنگ خونه به صدا در اومد. ابراهیم بود، همراه مرد مسنی که برای فسخ کردن اون محرمیت اومده بود. چنگی به دست فاطمه خانم زدم و بیفکر گفتم میشه بهم کمک کنید؟ با تعجب گفت چه کمکی دخترم؟ با گریه روی صندلی نشستم و گفتم من دختر نیستم. حیرت زده نگام کرد. انگار منظورم رو نفهمید. واسه همین سری گفتم محرمش بودم فاطمه خانم. یه روز صبح زود اومد سر وقتم.
کلی وعده وعید داد. گفت اگر با هم باشی نمیتونن ما رو از هم جدا کنن. من احمقم خام حرفاش شدم. منو بی‌سیرت کرد و رفت یه دلش. شما میگید چیکار کنم؟ اگر این محرمیت فسخ بشه من با این رسوایی چیکار کنم؟ گیج و سردرگم کنارم نشست و مغموم نگام کرد و گفت چی بگم دخترم؟ اگه میتونی باهاش حرف بزن. به هر حال باید مسئولیت کاری که کرده رو به عهده بگیره. ناامید گفتم یعنی راضی میشه از آتنا و اون خونه و ماشین و رشته دانشگاهش بگذره به خاطر من؟ فاطمه خانم رو گفت از من میپرسی میگم نه، ولی تو تلاشتو بکن که بعدها نشینی قصه بخوری. ضربه‌ای به در مطبخ خورد. شهباز بود که ازم میخواست برم و با ابراهیم حرفامو بزنم. با قدم‌های لرزون به سمت نشیمن خصوصی و کوچیک خونه رفتم. ابراهیم روی مبل نشسته بود و به عادت همیشه که موقع نگرانی پاهاشو میلرزون جوفاشو تون تون تکون میداد. تک سرفه‌ای کردم. با دیدنم سری از جا بلند شد و سلام کرد. این همه مدت اینجا بودی نهیمه؟ دلخور گفتم مگه واسط مهم بود؟ یه دختر تنها و بی سواد رو 3 هفته قبل ول کردی به امون خدا تو این شهر درندشت و حتی نخواستی بدونی این مدت کجا بودم و چی بهم گذشته. جلو اومد. خواست دستمو بگیره که سر خودم عقب کشیدم و با اخمایی در هم گفتم زمان زیادی داشتی واسه فکر کردن و تصمیم گرفتن. هم طعمه بودن کنار منو چشیدی، هم مدتی با آتنا زندگی کردی. الان زمانیه که باید انتخاب کنی. نفس عمیقی کشید و روی مبل نشست. فکر کردی انتخاب من و تو واسه اینا مهمه؟ اینا هر کاری بخوان انجام میدن. ما هم فقط این عروسک خیمه شبازی توی دستشون باید بگیم چشم و به هر سازی زدن برقصیم. کلافه گفتم تو خیال کن این بار قرار نظر تو مهم باشه. تو حاضری از اون خونه و زندگی و رفاه بگذری به خاطر من؟ تردید داشت. سکوت کرد و خیره شد به زمین و بعد از سکوتی کوتاه گفت من واسه قبول شدن تو اون رشته خیلی تلاش کردم. حرف آخرش رو همون اول زد. فاطمه خانم راست میگفت. من باید قید ابراهیم رو میزدم. واسه همین نزدیکش شدم. با بغضی که داشت خفم میکرد و اشکی که تا پشت پلکم اومده بود اما اجازه ریختن بهش نمیدادم جلوش ایستادم. مشتی به تخت سینه‌اش کوبیدم و گفتم تو یه لعنتی زندگی منو نابود کردی. تو بدترین بلایی که یه نفر میتونه سر یه دختر بیاره رو سر من آوردی. این محرمیت فسخ میشه. اما اینو بدون تا دنیاست من تو رو حلال نمی کنم. اینو گفتم و به سرعت از اون نشیمن کوچیک بیرون زدم. نمیخواستم بمونم تا اشکامو ببینی. نباید جلوی همچین آدمی ضعف نشون میدادم. از اونجا که زدم بیرون چشمم به شهباز افتاد. با اخمایی در هم روبروم ایستاده بود. صورت خیس از اشکم رو که دید جلو اومد و گفت حدس میزنم چه جوابی گرفتی. هیچی نگفتم و سرمو پایین انداختم که با ملایمت گفت من درکت میکنم، اما تو هم باید اینو بدونی که شکست بخشی از زندگیه. این دنیا نه غمش و اندوهش نه شادی و شوقش هیچ کدوم موندگار نیستن. تو هنوز سن کمی داری، راه درازی پیش رو داری. با شکست ها و همینطور موفقیت های زیادی قرار روبرو بشی. آدمای زیادی قرار سر راهت قرار بگیرن. آدمایی که شاید خیلی بهتر از ابراهیم و هر مردی که اطراف دیدی باشن. پس با اولین شکست خیال نکن زندگیت به پایان رسیده. شاید الان فکر کنی حرفای من واسه دلخوش کردنته، اما اینطور نیست. خودت به مرور زمان تو مسیر زندگی متوجه حرفام میشی. گریم که شدت گرفت ازم خواست همونجا روی صندلی توی راه رو بشینم. خودش هم با فاصله کمی ازم نشست و صدا زد تا فاطمه خانم یه لیوان آب واسم بیاره. درست اما همون لحظه ابراهیم از نشیمن بیرون زد. ما رو که با اون فاصله کم در کنار هم دید، اخماش در هم شد و با وقاحت گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.